خب آقای کوهستانی نژاد، این نکته‌ای که اشاره کردید، به هر شکل خواست‌های صنفی که به نظر شما هم در واقع تاکید می‌کنید به هر شکل هدف اصلی اعتراضات کارگری است و اون چیزی که در واقع اونها دنبال می‌کنن که بخشش ممکنه در واقع خواست‌های اجتماعی وسیع‌تری در بر بگیره، ولی تو همین روزها یکی از مشکلاتی که در واقع بسیار ازش صحبت میشه بحث طرح عدم افزایش دستمزد هاست. یعنی در واقع دولت و مجلس تقریبا به این نتیجه مشترک رسیدن و صحبت هم از این می‌کنن که اگر قرار باشه دستمزد کارگرها افزایش پیدا بکنه، این تورم‌زا خواهد بود و با توجه به بحث یارانه‌هایی که دادن توجیه می‌کنن که نیازی نیست به افزایش دستمزد. ولی کماکان اعتراضات وجود داره، کارگران حق خودشون میدونن که این در واقع افزایش دستمزد رو در پایان سال دریافت بکنن و شاهد این افزایش دستمزد باشن. چطور میشه در واقع این خواست‌های صنفی رو در یک فضای اعتراضات اجتماعی وسیع‌تری در واقع شاهد بود؟ چطور میشه از حرکت کرد از این خواست‌های صنفی به یک اعتراضات گسترده‌تری؟ ببینید، کارگران ایران هم خب کارگرانی نیستند که بشینند هر کاری هم سرشون در بیارن سکوت بکنند. ما سال 84 زمانی که هیچ کسی فکر نمی کرد کارگران سندیکای واحد یا غیر و بخشای دیگه کارشونو کردن. امروز هم شاید رژیم ما خیلی چیزا رو بگه، ولی وقتی شرایطش پیش بیاد اون چیزی که باید معقول خودشو انجام میده و کاری که کارگران ایران میکنن نه که عقب بشینن، کارگران ایران راههای خودشونو پیدا میکنند برای اعتراضاتشون. شما به درستی اول صحبتتون توضیح دادید که وضعیت جامعه ایران این اعتصابات، ولی اگه شماها نگاه بکنید یه تاریخ ایران هم برگردونید، زمانی که کارگران نفت ما اومدن نه در شروع کار بود، کارگران صنعت نفت ما در سال 57، در صورتی که ما اعتراضات اجتماعیمون سال 56-55 شروع شده بود و امروز هم این کارگرها با شرایط خاص خودشون دارن میرن جلو و نمیذارن که اینا اون چیزی که خودشون فکر میکنن، اون نسخه هایی که سازمان های جهانی براشون میپیچن و به اجرا بذارن. حالا من نمیتونم الان توضیح بدم چه عکس العملی نشون میدن، ولی عکس العملش مثل تمام این چیزهایی که شما اگه نگاه بکنید، خود بی بی سی دیروز گفت کارگران کیان تایر دیروز در تهران اعتراض کردن، اومدن تو حتی اتوبان هم بستن. یعنی این کارگر نمیتونه و خاطر شرایط اقتصادیش به هر چیزی که بهش تحمیل میکنن و بپذیره. آقای بولهری، خوشبختانه ارتباط ما با شما برقرار شد، مشکلمون ظاهرا حل شده با ارتباط ماهواره. اولا درود دوباره به شما و میدونم البته بخشی از صحبت‌ها رو احتمالاً شنیدید. اگر نکته‌ای دارید دوست دارم اول یه تصویر کلی در واقع از وضعیت اعتراضات کارگری برای ما در واقع تشریح بکنید و انگشت بگذاریم روی مسئله این که نکته‌ای هم که آقای کوهستانی نژاد اشاره می‌کردن، مشکلاتی که خود کارگران باش روبرو هستن، یعنی نبود تشکل‌های کارگری مستقل رو اگه بتونید در موردش توضیح بفرمایید. خدمت شما و همینطور آقای کوهستانی نژاد و همچنین بینندگان گرامی، من فکر میکنم که مشکلی که کارگران ما از لحاظ تشکلیابی باش مواجه هستند، در درجه اول برخوردی هست که دولت جمهوری اسلامی ایران داره با تشکل‌های موجود کارگری داره انجام میده. یعنی ما شاهد این هستیم که اعضا و رهبران سندیکای کارگران شرکت واحد اتوبوسرانی تهران و هومه، سندیکای کارگران شرکت نیشکر هفت‌تپه، اتحادیه آزاد کارگران ایران و تشکل‌های کوچک دیگر از جمله کانون مدافعان حقوق کارگر با مشکلاتی مواجه هستند. اعضای اون احضار میشن، بازداشت میشن، زندانی میشن، احکام زندان دریافت میکنن و خب این یک مانعی رو ایجاد میکنه در راه تشکلیابی کارگران در همون واحدهای تولیدی که وجود داره. شاهد این هستیم که وقتی که سندیکای کارگران نیشکر هفت‌تپه دوباره آغاز به کار کرد چند سال پیش، با فشار خیلی زیادی از سوی حاکمیت مواجه شد، چرا که خب به هر حال استان خوزستان یک استان صنعتی هست و این میتونستش که سرمشقی باشه برای کارگران سایر واحدهای تولیدی، واحدهای تولیدی خیلی بزرگی که اونجا وجود داره. خب بسیاری از صنایع شرکت‌های واحدهای صنعت نفت هم در اونجا مستقر هستش. این به نظر من در درجه اول قرار داره و بعد خب یک فاصله 20-30 ساله وجود داره بین فعالیت‌های سندیکایی تا فعالیت‌های سندیکایی که الان وجود داره. یعنی نسل جدیدی که الان در کارخونه‌ها و واحدهای تولیدی کار می‌کنن به نظر من خیلی آموزش دیده نیستند و این ارتباطی که میتونست بین گذشته و حال وجود داشته باشه قطع شده و این خب در حقیقت کارگران در نقطه
نقطه آغازین قرار دارند. با این حال می‌بینیم که در برخی از اعتصاب‌ها کارگران نه فقط نمایندگان خودشون انتخاب می‌کنند، بلکه آگاه‌تر و مسلط‌تر به موضوع برخورد می‌کنند و دنبال می‌کنند احقاق حقوق خودشون رو. آقای بلحری صحبت می‌کردیم با هم، می‌گفتید که برخی افرادی هستن از این اعضای که شوراهای کار یا در واقع نماینده‌های کارگری که کلت با خودشون حمل می‌کنن، اینها چطور می‌تونن در واقع نماینده کارگران باشن؟ دولت چقدر موفق بوده در واقع از بین بردن هر گونه امکان تشکل‌های مستقل با ایجاد در واقع مراکز موازی مثل خانه کارگر، شوراهای کارگری، کانون‌های کارگری متعدد؟ البته من حالا بین خانه کارگر و شورای اسلامی کار و کانون‌های جدیدی که تشکل‌های جدیدی که دولت داره تلاش می‌کنه به وجود بیاره تا اندازه فرق می‌ذارم، چون خانه کارگر به هر حال به جنایی تعلق داره در خود جمهوری اسلامی ایران که تحت فشار قرار داره و خب به هر حال خانه کارگر می‌بینیم بعضی اوقات موازی رو اتخاذ می‌کنه که خوشایند دولت نیست، از جمله در مورد به طور مثال دستمزد کارگران. خب تا اندازه‌ای هم این موازی که اتخاذ میشه، موزه‌ای که اتخاذ میشه بینابینی هست، یعنی وقتی که تشکل‌های کارگری مستقل و غیر دولتی مثل سندیکای شرکت واحد یا هفت‌تپه یا اتحادیه آزاد کارگران ایران خواستار حداقل 1,000,000 تومان حقوق برای کارگران میشن با توجه به نرخ تورم موجود، خانه کارگر میاد و نرخ 500,000 تومانی رو در نظر میگیره و روی اون پافشاری میکنه. این یک مورد است، ولی خب به نظر من دولت تلاشش رو میکنه، تبلیغات رو میکنه، چون امکانات رسانه‌ای و تبلیغاتی رو هم داره و در این حال کارخونه هم در اختیار اونها هست، از طریق مدیریت و همون شوراهای اسلامی کار حراست سعی میکنه که جلو بره. با این حال میبینیم که از جمله مثلا در مورد کارخونه ایران خودرو کارگران وقتی که هیچ گونه تشکلی ندارن تا یک حادثه‌ای رخ میده و چند تا از همکارانشون از دست میدن، اولین چیزی رو که تقاضا میکنن ایجاد یک تشکل کارگری مستقل هست که مدیریت کارخونه هم به نوعی عقب نشینی کرد و پذیرفت این موضوع رو. من فکر میکنم که دولت تا الان اونطور که فکر میکرده و تلاش میکنه موفق نبوده. با این حال فضا برای تشکل‌های مستقل کارگری و همطور فعالان کارگری دشوار هست، یعنی اینکه ممکن اونها نتونن با کارگران یا توده کارگر بتونن تماس خیلی راحتی داشته باشن و بدون هزینه. البته پس در اونها دارن کار خودشونو میکنن. پس در تصویر کلی آیا شما پتانسیلی میبینید برای اینکه این حرکت‌های اعتراضی این روزها در واقع تبدیل بشه به یک اعتراضات و اعتصاب‌های در واقع عمومی و کارگری؟ چون این پتانسیل فکر میکنید وجود داره یا نه؟ تا حالا این پتانسیل وجود نداشته، یعنی این امکان رو ما نمی‌بینیم. به طور مثال شاهد هستیم در پالایشگاه صنعت نفت آبادان کارگران قراردادیش اعتصاب می‌کنند، یا در پتروشیمی تبریز کارگران قراردادی اعتصاب می‌کنند، کیان تایر میرن در اتوبان تحصن می‌کنند، یا در کرمانشاه، شیراز، اصفهان شاهد اعتراضات کارگری هستیم، در رشت، در خیلی از شهرهای ایران که شاید حتی به گوش ما نرسه این اعتراض‌ها. ولی من فکر می‌کنم که تا اون زمان ما هنوز یک مقدار راه داریم، چون که تشکل سراسری کارگری ما نداریم. این نقطه ضعف بزرگ کارگران هست یا تشکل‌های کارگری، زمینی که بسیار تحت فشارن، چون به هر حال دولت می‌دونه 7,000,000 کارگر ما داریم، حداقل 7,000,000 کارگر. اگر اونها بخوان یک حرکت سراسری انجام بدن، خب خواهنخواد پیامداش بسیار منفی خواهد بود برای حکومت. بله آقای کوهستانی نژاد، نکته‌ای که با شما هم صحبت می‌کردیم بحث این بود که درخواست‌های متعددی شده بود که نمایندگان سازمان‌های بین‌المللی کار به ایران برن بتونن در واقع گزارش تهیه بکنن. چرا این اتفاق نیفتاده در طول این سال‌ها؟ برای اینکه کارگران ایران، نهادهای مستقل کارگری، همیشه تقاضاشون از سازمان جهانی کار اینه که اگه میان با نهادهای مستقل ارتباط بگیرن، یکی از خواسته هاشون بازدید از زندان‌ها، وضعیت کارگران زندانیه و رژیم هم بلتب پای این نمیره که بذاره اونا برن توی زندان‌ها یا وضعیت خود کارگرها رو به رسمیتشون بشناسن. و از اون طرف هم چون نهاد سه جانبه است، نهادهای بین‌المللی کارگری و تا حدودی هم کارفرمایی موافق نظراتی هستند که جنبش کارگری میده و توافق نمی کنند برای رفتن به ایران اون چیزی که کارگران میخوان. ما ببینیم فعالین کارگری در ایران چگونه به مسئله نگاه میکنن. گفتگویی داشته همکارم احمد باطبی با فرشاد از فعالان کارگری در ایران در این ارتباط. اولا به باور من جنبش کارگری اعتراضات خودش رو داشته. خیلی جاها دیدیم توی
نیشکر هفت تپه یا توی ایران خودرو یا جاهای دیگه که مربوط به نقض شدید حقوق کارگران بوده، جنبش کارگری اعتراضات خودش رو داشته و کارگرها تو همون جاها دست از کار کشیدن، خیلی جاهایی که حقوق اونها پرداخت نشده. یعنی ما یک جنبش کارگری زنده‌ای در ایران داریم، اما اینکه چرا به جنبش سب به شکل ساختاری یافته پیوند نخورده، ناشی از این میشه که تشکل‌های کارگری و نهادهایی که واقعا مدافع حقوق کارگران باشند و اینکه اجازه داده شده باشه که این نهادها اساسا حتی فرصتی که ما در زمان اصلاحات داشتیم و از دست رفت شکل بگیره، اینجور نهادهایی شکل نگرفته. اگر هم نهادهای کارگری هستند که مدافع حقوق کارگران هستند، اینها در واقع در پیوند با خود نظامند و خیلی جاها از حقوق کارگران دفاع نکردند. دومین مسئله اینه که باید شرایط زندگی کارگران رو هم لحاظ کرد. ناناور خانواده هستن، مشکلاتی که برای زندگی خانوادهشون پیش میاد، خیلی موارد که ما تجربهش رو داشتیم، وقتی فعالین کارگری اعتراض کردن از حقوقشون دفاع کردن، زندان رفتن، خانوادهشون برای گذران زندگیشون به چه سختی ها و مشکلات اساسی خوردن که واقعا نمیشه بهش گفت زندگی. و همین خاطر و وجود این سختی ها فعلا ما یه حضور ساختار یافته و متشکل رو که در پیوند با جنبش سب در خیابون ها ندیدیم. اما بدون شک یک بخش از بدنه کارگری در اعتراضات حضور داشته. یک مسئله ای که میشه بهش اشاره کرد اینه که کلا جنبش سب تصفیه طبقات متوسط خصوصا و مطالبات طبقات متوسط رو نمایندگی کرده. اگر رهبران جنبش سب، اگر شخصیت های ممتاز و گروه های مرجع در جنبش سب بتونند آینده روشنی رو برای کارگران ما ترسیم کنند برای حق و حقوق کارگران، این امید رو خواهیم داشت که به شکلی یعنی حضور کاملا منسجمی رو از کارگران در آینده در صفوف مردم در جنبش سب در خیابون های ایران ببینیم. آقای کوستر نژاد، شنیدی صحبت‌های این فعال کارگری در ایران؟ اخیراً در ویراست دوم منشور جنبش سبز یک بند تازی در مورد فعالیت‌های کارگری اضافه کردن رهبران جنبش سبز. تا چه حد این رهبران به نظر شما حرکت کرده؟ ما بحث از مشکلات کارگرها کردیم، آقای رهبران جنبش سبز چقدر حرکت کردن به سمت خواست‌های کارگری؟ جنبش سبز توی تمام منشورهاشون تا دو سال گذشته شما میبینید خیلی سعی کردن خیلی ملایم در رابطه با مسائل کارگری صحبت بکنن، ولی ما یه منشور 10 ماده‌ای داریم از کارگران بخشای از محیط‌های کار، من نمیخوام بگم کله جنبش کارگری روش توافق داره، ولی رو اون پایه و اساسی که اون منشور خود نهادهای کارگری بوده روش صحبت نشده و ما میبینیم که کلن جنبش کارگری آنچنان با این چیزی که امروز مطرح میشه خودشو نمیبینه، همگام نمیبینه. بله. و نمیخواد همچین چیزی مطرح کنه که وجود خارجی نداره. تشکر کنم آقای بلحری. صحبتی که این دوستمون میکرد این بود که خواستای طبقه متوسط رو به گفته ایشون جنبش سبز بیشتر نمایندگی میکنه تا خواستای، البته گفت کارگران هم هستن، ولی این نکته که اشاره میکرد شما چقدر درست میبینید؟ من فرشاد فعال کارگری درست باشه، چون درسته که رهبران جنبش سبز مثل آقای موسوی و آقای کروبی بارها اشاره کردن، تو منشورهاشون هم نوشتن که به مسئله کارگری باید توجه بشه، اما در بدنه ما چنین چیزی رو نمیبینیم. برخی از سایت‌های نزدیک به آقای موسوی و کروبی برخی اوقات گزارش‌هایی رو کار می‌کنن، خبرهایی رو کار می‌کنن، ولی اینا سیستماتیک نیست، به صورت هماهنگ نیست. بعضی اوقات هست که نشون میده که هیچ گونه برخورد مدون و سازمانیافته در این رابطه وجود نداره. حتی در منشورها هم ما نمی‌بینیم که برنامه و خواسته های کارگران به صورت وسیع مورد توجه قرار گرفته باشه. بله. مثلا اینکه آیا حداقل دستمزد اونها چقدر باید باشه، آیا تشکل های کارگری اجازه فعالیت دارن یا نه. بله. آقای موسوی یک بار سال گذشته این موضوع رو اشاره کرد، اما دیگه بعدن ما چنین چیزی رو ندیدیم، هیچ اشاره‌ای به هیچ تلاش مشخصی. بله. تلاش‌های صورت گرفته، ولی تلاش‌های مشخصی رو ما نداریم که بین برای ارتباط جنبش سبز با جنبش کارگری به عمل بیاد. گرچه برخی از فعالان کارگری و همطور کارگران در جنبش سبز حتما حضور دارند.
تشکر می‌کنم از شما آقای روزبه بلحری و آقای مهدی کوهستان نژاد برای شرکتتون در برنامه افق. به وبلاگ و فیسبوک ما سر بزنید، پرسش امروز رو پاسخش فردا خواهید دید. کیوان پاسخ داده به پرسش دیروز که برای ملت‌ها فرصت، برای حکومت‌ها تهدید. پرسش این بود که آیا تحولات که در منطقه رخ میده برای اسرائیل و ایران آیا تهدید یا فرصت. مهمانان برنامه فردا آقای مراد ویسی، روزنامه‌نگار سرشناس و همکارم در رادیو فردا، و دکتر محمود بلادخانی یا تهرانی، خواهرزاده آیت‌الله خامنه‌ای هستند. تا فردا و افق دیگر.